دوستان عزیز، یاران همراه، سلام. مدت این مثنوی تأخیر شد. یک چند وقتی من از این ویدیوهایی که صحبت میکردم با جمع کوچیکی که اینجا داریم دوره هم منتشر نکردم به خاطر اتفاقاتی که خب حالا همتون میدونید که افتاده تو این چند ماه و زندگی هممون یه جورایی زیر و رو کرده. واقعا هر کسی که به نحوی دل درگیر و ایران داره تحت تاثیر قرار گرفته، کم یا زیاد. یه چند روزی هست که واقعا به زحمت و با سختی دارم روی پروژه‌ای کار میکنم. برای اولین بار تو این چند سالی که موسیقی کار میکنم رفتم سراغ چند بیت از فردوسی. چند بیتی در مدح ایران هست. تو داری به یاد این سخن بی گمان، اگر چند بگذشت بر ما و زمان، که ایران چه باغی است خرم بهار، شکفته همیشه گل کامکار. من همیشه دوری میکردم از اینکه از میراث فرهنگی ایران، از نشانه‌های فرهنگی ایران استفاده سنتیمنتال یا تزئینی بکنم، استفاده موزه‌ای بکنم که اون هم خب جای خودش رو داره. ما واقعا به آرشیو کردن فرهنگمون احتیاج داریم، ولی من همیشه دوست داشتم که بخشی از جریان فرهنگ باشم، همیشه روم به جلو باشه، حالا در حد وسع و در حد توان. فرهنگ ایران به نظر من یک فرهنگ جاری هست، بوده و هست و خواهد بود تو همه زمینه‌ها، توی موسیقی، توی ادبیات. و این روزها که دارم به این ابیات فردوسی میپردازم، پیش خودم فکر کردم که شاید یه مقداری اون جنبه سانتیمانتال موزه‌ای رو داشته باشه. خود کاره حرفش حرف سانتیمانتالی باشه، حرفی باشه که رو به جلو نیست قضیه. از یه طرفی هم این روزا با شنیدن حرفایی که آدم اصلا تکرارشون هم دوست نداره بکنه، خیلی این پرسش به سراغ من میاد که ایران اصلا چی هست؟ وقتی ما میگیم ایران به چی فکر میکنیم؟ مثلا این چیه اون چیزی که ما بهش میگیم ایران؟ چون این نقشه‌ای که تو ذهنمون هست به اسم نقشه ایران، اینا که خب یه سری خطوط فرضی ان. این تصاویر ماهواره‌ای رو از بالا که نگاه میکنین، مرزی که ایران رو از عراق جدا میکنین یا ایران رو از پاکستان جدا میکنین، اینو شما الان بلند شی بری لب اون مرز، اونجایی که اون نقشه است، چیزی که نیست. که حالا مرزبانی ممکنه اونجا باشه ولی اون خطه که نیست. چیه که ما بهش میگیم ایران؟ فرای این که حاکم ایران کیه، حکومت ایران کیه، هزاران سال تجربه یک جانشینی اونجا واقعا در جریان بوده تو اون جغرافیا. چی هست که باعث میشه منی که دیگه کم کم داره میشه 20 سال که از ایران اومدم بیرون، ایران هم نرفتم، هنوز هم اینجور واقعا ایران در من جاری و میجوشه و رها نمیکنه من رو، واقعا دست از گریبان من نمیکشه. هرچی بیشتر به این سوال فکر کردم، جوابی که تونستم برای خودم شخصا پیدا کنم اینه که ایران یک قرارداد هست بین یه سری آدم، بین 93 میلیون، امروز چک میکردم مثل که جمعیت ایران بر تو سال 2026 1405 93 میلیون است. بخش قریب به اتفاقی از این 93 میلیون نفر که خودشون رو ایرانی میدونن، یک قراردادی دارن و اون قرارداد هست که اسمش ایرانه. و حالا این چیزی که ضمانت کننده این قرارداد هست، این چیزی که باعث میشه که این قرارداد سر پا بمونه، همین بیت‌های فردوسی هست، موسیقی ایرانی هست، غذای ایرانی هست، رقص ایرانی هست، شهرام شب پرست، ویه هایده است، شجریانه، کباب کوبیده است، قرمه سبزیه. این چیزی هست که باعث میشه که ما اشتراکاتمون خیلی بیشتر از تفاوتامون باشه. ما هممون این روزا درگیر دست و پنجه نرم کردن با این شکاف‌های اجتماعی که فعال شدن بیش از آنچه که باید هستیم تو این چند ماه اخیر، مخصوصا به خاطر نوع نگاهی که به مسائل اجتماعی داریم، به خاطر جهتگیری‌های سیاسی بعضن که هممون داریم و حقمونه که داشته باشیم و به نظرم باید داشته باشیم. ولی فکر میکنم که یه مقدار از آشوب اگه هممون دوری بکنیم، خیلی واضح و مشخصه که مشترکات مردم ایران از تفاوتاشون خیلی بیشتره. اون چیزی که ایران به من داده خیلی بیشتر از اون چیزی که ایران از من گرفته. من این رو فقط از طرف خودم میتونم میگم، واقعا از جانب کسی دیگری خب آدم نمیتونه حرف بزنه. ضمانت هایی که دست تاریخ و طبیعت برای ایران مهیا کرده تو جاهای دیگه دنیا واقعا آرزوش رو دارن. شاید پرداختن به بیت‌هایی از فردوسی که از نظر من حداقل ممکنه یکم تبدیل به کلیشه شده باشن، ممکنه یکم تبدیل به سنتیمنت شده باشن، ممکنه یکم حالت تزئینی پیدا کرده باشن، به عنوان این نمونه و یکی از ضامن‌های قراردادی که آدم‌هایی که خودشون رو ایرانی حساب میکنن، حداقل تو این روزا واقعا فکر بدی نباشه، در این جاهای حساس تاریخی بد نباشه که به خودمون یادآور کنیم که آن قراردادی که مردم ایران دارن ضمانت فیزیکی براش
وجود نداره. به وسع خودم، اندازه خودم دارم سعی میکنم که قدمی بردارم برای بیشتر کردن ضامنهای این قرارداد که زیر شدیدترین فشارها دوام آورده. علیرغم حجمهای تبلیغاتی خیلی زیادی که وجود داره، جنگ روانی خیلی سنگینی که جاری بوده علیه مردم ایران برای سالها، دهه‌ها، برای شاید یک قرن این جنگ‌های روانی توی ایران جاری بوده. من سعی میکنم که با این نگاه و با این دید به مسائل ادامه مسیر کاریم رو برم، برگه‌های بیشتری به این قرارداد ایران و ایرانیان اضافه بکنم و به نوبه خودم توی این مسیر قدم بردارم. امیدوارم که هر چه زودتر تب ایران بیاد پایین. امیدوارم که هممون بتونیم احساس تعلق به اون کشور رو کنیم، با هم کنار بیایم، هممون بودن همدیگر رو قبول بکنیم، هممون نوع بودن همدیگر رو قبول کنیم. عرض کردم بعد از قریب 20 سال بیرون از ایران زندگی کردم، هیچ وقت به اندازه این چند ماهی که گذشت من احساس غربت نکردم اینجا. احساس این رو نکردم که واقعا میخوام که تو ایران باشم. ای کاش که من تو ایران بودم. امیدوارم که روند اتفاقات به سمتی بره که حال ایران و حال همه ایرانی ها خوب باشه. ایران متعلق به همه است، ایران برای همه ایرانی هست. به قول شاعر خدایا چنان کن سرانجام کار، تو خوشنود باشی و ما رستگار. ارادت.